امروز دیگه اولین بچه که است و اولین آدم آقای ایدر بود که مطلب برده ما ویش کرد. بس بعدا بیچاره بریم تلفن کرد که میتره گریزا برنامه سلیبریشن است برده شم را سلیبریت نی وزای میتره ما دی استودیو از نه دیگه روس استودیو بیشتر وقت منجی ما یک گیدرینگ مونی और कौन सा कलर है HBD जाकिर बस ये दो है जी जाकिर किरो अच्छा जाकिर जेड है ZAKIR किरो यहाँ पे लिखो KIRO yani यार फिलहाल जा रहा हूँ सीढ़ियों पहुँच के फिर इंट्रो करूँगा फिर जो